پیش از اینکه همین بلاک یا بلدینگ برای ما جور کنه، همین شاگردکای ما در زیر هفته و برف، باران، شمال، خاکباد درس میخواندن، در خیمه بودن. زمانی که خدا میاره خیر بده این بلاک یا بلدینگ جور کردن، تقریبا 1000 تا 1500 شاگرد در شفت اینجا درس میخوانند. بسیار یک بلاک منظم، اصلی، مجهز به سیستم امروزی مکمل هر چیزش هست. این سال که تیر شده دیگه امیر رارویای از خامه بوده، شاگردکا که بالا میشدن در مکتب می اومدن، میلخشیدن، میفتیدن، کالاشون خراشیده میشد، وجودشون زخمی میشد. دیگه خدا خیرشون بده، امیر رارویای زیر جور کردن. صنفایی که برای ما جور شد یک سهولت شد، به خاطر از اینکه تمام رو شاگردان گل پر میشد و ما هم گل پر میشدیم.